مردان اندیشه، پدید آورندگان فلسفه معاصر، دو فلسفه ویتگنشتاین. تصور نمی کنم هیچ کس مخالفتی با این نکته داشته باشد که دو فیلسوفی که در قرن حاضر در جهان انگلیسی زبان بیش از همه تأثیر و نفوذ داشتند، برتراند راسل و لودویگ ویتگنشتاین بودند. راسل علاوه بر اینکه فیلسوف بزرگی بوده، شخصیت اجتماعی مهمی هم محسوب شد. تقریبا همه عمر در مسائل سیاسی و اجتماعی بود و عامه مردم با او آشنایی داشتند. آثار مهم فلسفی راسل ماهیت ریاضی و فنی داشت و برای غیر اهل فن قابل فهم نبود، ولی مردم با اینکه چیز زیادی از فلسفه او نمی‌دانستند، کم کم و حق بعضی اندیشه های عمومی را به او رفت می دادند. ویتگنشتاین به کلی فرق داشت. او یک فیلسوف حرفه‌ای بود، در هیچ فعالیت اجتماعی شرکت نمی کرد. از ظاهر شدن حتی در میان اهل حرفه خودش هم پرهیز داشت و آثار منتشر شدهش بسیار کم بود. نتیجه این که نفوذ بی حد و حصرش از محدوده فلسفه حرفه‌ای بیرون نرفت و فقط در همین اواخر بود که کم کم شروع به وارد شدن به حوزه های فکری دیگر و تأثیر گذاشتن در سایر زمینه ها کرده است. بنابراین امروزه عده زیادی نام ویتگنشتاین به گوششون می خورد بدون اینکه بدانند او چه کرده است و چرا چنین اهمیتی دارد. امیدوارم در بحثی که در پیش داریم خطوط اصلی اندیشه او و کمی از حوزه نفوذش را نشان بدهیم و از این طریق کمبودی را که به آن اشاره کردم جبران کنیم. البته کار مشکلی است که تنها در یک برنامه خطوط اصلی تفکر ویتگنشتاین را روشن کنیم و تاثیر این شخصیت را در حوزه فلسفه و همینطور خارج از آن نشان بدهیم. بار عمده این کار به دوش آنتونی کوینتن، رئیس کالج ترینیتی در دانشگاه آکسفورد است که بیش از 20 سال در آنجا فلسفه تدریس می‌کرده است. آقای کوینتن در حال حاضر مشغول نوشتن کتاب تاریخ فلسفه هستند و در آن فلسفه ویتگنشتاین را به تفصیل مورد بررسی قرار دادند. اما پیش از شروع بحث اصلی، مقدمتاً چند کلمه‌ای درباره زندگی و خصوصیات فردی این فیلسوف بگویم. ویتگنشتاین در سال 1889 در وین متولد شد و در 1951 در کمبریج درگذشت و در سالهای میانی عمرش به تابعیت بریتانیا درآمد. پدرش از ثروتمندترین و پرقدرت‌ترین صاحبان صنایع فولاد در اتریش بود. ویتگنشتاین به علت این زمینه خانوادگی به ماشین‌آلات علاقه وافری پیدا کرد و همین امر الگوی تحصیلاتش قرار گرفت. پدر و مادرش او را به مدرسه‌ای که مخصوص آموزش ریاضیات و علوم طبیعی بود فرستادند. پس از آن ویتگنشتاین دانشجوی مهندسی مکانیک شد. در 19 سالگی برای تحقیق در زمینه مهندسی هوانوردی به دانشگاه منچستر در انگلستان رفت و در آنجا شیفته مسائل فلسفی درباره بنیاد ریاضیات شد. کتاب ارزشمند راسل اصول ریاضیات را خواند و این ظاهرا نوعی مکاشفه برای او بود. او مهندسی را رها کرد و برای خواندن منطق زیر نظر راسل به کمبریج رفت. دیری نگذشت که ویتگنشتاین دست به تصنیف کارهای ابتکاری و بدیع زد که از آن زمان تا امروز عده زیادی آنها را محصول نبوغ او می دانند. تنها کتاب او که در زمان حیاتش به چاپ رسید رساله منطقی فلسفی بود که معمولا آن را به اختصار رساله می نامیدن. این کتاب نخستین بار در 1921 در اتریش، در 1922 در انگلستان منتشر شد. کتاب مذکور گرچه آنقدر کوتاه است که از حدود یک مقاله تجاوز نمی کند، بدون تردید یکی از اثرگذارترین آثار فلسفی قرن بیستم محسوب می شود. اما درست در همان سالهایی که رساله چنین نفوذ و تأثیر عظیمی کسب میکرد، خود ویتگنشتاین روز به روز از آن ناخرسندتر شد و سرانجام به جایی رسید که معتقد شد بنیاد آن بر خطاست و در نتیجه فلسفه کاملا جدیدی به وجود آورد و فلسفه گذشته خود را مردود شد. این فلسفه دوم در حیات ویتگنشتاین فقط به دانشجویان خودش در کمبریج تدریس می شد و از طریق آنان به دیگران می رسید. ولی بعد از مرگش بسیاری از نوشته هایش که شامل آن فلسفه هم بود به چاپ رسید. مهمترین این نوشته ها کتابی به نام تحقیقات فلسفی بود که در سال 1953 منتشر شد و کم کم به همان دامنه نفوذ گسترده ای رسید که 30 سال قبل رساله به آن رسیده بود. و عقیده من چنین پدیده‌ای در کل تاریخ فلسفه منحصر به فرد بوده است. یعنی فیلسوف نابغه‌ای که دو فلسفه مختلف ایجاد کند که با هم منافات داشته باشند و هر یک تأثیر قطعی و تعیین کننده‌ای در تمام افراد یک نسل بگذارد. ولی اجازه بدهید به اول ماجرا، یعنی به رساله برگردیم که در دومین دهه این قرن نوشته شد و از آنجا مطلب را دنبال کنیم. آنتونی کوینتن رساله کتابی فوق‌العاده کوتاه در کمتر از 80 صفحه چاپی است. بفرمایید ویتگنشتاین می‌خواست کدام مسائل محوری را در حل کند؟
تصور میکنم مسئله محوری آن را بشود اختصارا اینطور بیان کرد که زبان چگونه به حیطه امکان در میآید. مردم قبلا تصورات خاصی در مورد معنا و مفهوم کلمات داشتند، یعنی فکر میکردند چطور معانی در قالب کلمات میگنجند. ویتگنشتاین این سوال را تعمیم میدهد و میگوید چطور میشود از زبان برای بیان آنچه واقعا در جهان وجود دارد استفاده کرد، یعنی توصیف جهان و بیان امور واقع و خبر دادن از اینکه چه چیزی صادق است و چه چیزی کاذب. فکر کنم خیلی از مردم متوجه نشوند که چرا چون این چیزی یک مسئله است. ما گرایش داریم به اینکه وجود زبان را بیچون و چرا مسلم بدانیم. چرا باید وجود زبان فی نفسه مسئله فلسفی ایجاد کند؟ اگر کسی به جهان کم و بیش از دید آماری نگاه کند، میبیند که خیلی از چیزها بر حسب رابطه علیت با هم در کنش و واکنش هستند. سنگها به هم میخورند و صدا بلند میشود. ماه در جزر و مد دریاها تأثیر میگذارد و همینطور الی آخر. اما بعضی جاها در دنیا این پدیده شگفت‌انگیز وجود دارد که عناصری خودشان به طور عقلانی نماینده یا بازنمود عناصر دیگر هستند. آنچه انسانها را از اشیا متمایز میکند و بافت ذاتی حیات درونی ما را تشکیل میدهد استفاده زبان است. اکثر ارتباط های ما با هم نوعانمان از طریق زبان صورت می گیرد. به نظر من سوال ویتگنشتاین یکی از آن سوال هایی است که از فرط وضوح کمتر کسی زحمت طرحان را به خودش می دهد. یعنی مثل نیوتن که به طور جدی پرسید چرا سیارات هر کدام به سوی نمی روند و چرا سنگ وقتی از دست رها می شود به زمین می افتد. سوال ویتگنشتاین هم دارای همان کیفیت ساده و اساسی است. به عبارت دیگر ما انسان ها می توانیم درباره چیزهایی که در نزد ما حاضر نیستند فکر کنیم و به این ترتیب به شیوه های مختلف با آنها دست و پنجه نرم کنیم. یکی از چیزهایی که این امر را ممکن می کند این است که ما زبان را در اختیار داریم و این دو دسته سوال مطرح می کند. اول اینکه چه رابطه بین زبان و دنیا برقرار است و دوم اینکه زبان و اندیشه با هم چه نسبتی دارند. تصور می کنم شما هم با من هم عقیده باشید. بله، مردم سابقا درباره این امور جز به جز سوال مطرح می‌کردند. رساله از این جهت اینطور مجذوب کننده است که این سوالات را به کلی ترین صورت ممکن مطرح می‌کند. ویتگنشتاین برای هر دوی این سوالات پاسخی دارد. پاسخ اول که در نظر اول به نظر چندان هم سودمند نیست این است که زبان دنیا را به وسیله تصویر کردن آن نمایش می‌دهد یا باز می‌نماید. ویتگنشتاین می‌گوید گزاره‌ها تصاویر امور واقع هستند. دوم اینکه گزاره‌ها بیانگر فکرند، وسیله انتقال اندیشند، چیزهایی هستند که با آنها فکر میکنیم. خب این سکه یک روی دیگر هم دارد. ویتگنشتاین میخواست معین کند که زبان چگونه به طور قابل فهم به کار برود. در این گفته وجود برنامه برای تعیین و طرد کاربردهای غیر مجاز زبان مستتر است. او سعی داشت روشن کند که چه کارهایی از زبان برمیآید و چه کارهایی بر نمیآید. این یکی از ویژگی‌های اساسی کلان عملیات بود و شاید جنبه‌ای است که بیشترین تأثیر را هم داشته است. ویتگنشتاین تأکید می‌کرد که زبان ذاتاً و تکرار می‌کنم به معنای حقیقی دارای خصلت تصویری است. داستان معروفی نقل می‌کنند که روزی ویتگنشتاین شنید به نظرم در یکی از دادگاه‌های فرانسه برای نشان دادن تصادفی که در خیابان رخ داده بود از کروکی استفاده میکنند و ناگهان مثل عرش میدوز که فریاد کشید یافتم. او هم گفت حالا فهمیدم جوهر زبان یعنی همین. اعتقاد به این امر محدودیت‌های بسیار جدی برای زبان به وجود آورد. به این معنا که زبان میبایست مثل آینه عیناً وضع و ترتیب اشیا را نشان بدهد که البته برای آنچه میشود گفت محدوده بسیار مشخصی ایجاد میکند. ویتگنشتاین به ویژه معتقد شد که رابطه زبان را با دنیا نمیشود به نحو مفید معنا با زبان نشان داد و یا به کمک زبان درباره‌اش بحث کرد. تصور میکنم ما مسئله ای را که در رساله مطرح شده فهمیدیم. حالا میخواییم بدانیم ویتگنشتاین چرا حلی برای آن پیشنهاد میکند و وسعت و قلمرو زبان را تا کجا ارزیابی میکند و محدودیت های کاربرد آن را چه چیزهایی میداند؟ فکر میکنم مسئله اصلی را در اینجا میتوان به دو بخش تقسیم کرد. اول اینکه زبان باید به طور کاملا مستقیم با دنیا تطابق حاصل کند. زبان باید برای هر پدیده‌ای نام خاصی داشته باشد که برای آن چیز عینی و خارجی مناسب و کاملا با آن منطبق باشد. و بعد مسئله اصلی و اساسی نحوه ترتیب و تنظیم و توالی کلمات و عبارات است. به گونه‌ای که در واقع آینه تمام نمای چیزهایی باشد که آن کلمات و اسامی معرفان هستند و در واقع زبان باید خاصیت تصویری داشته باشد. حالا اینکه زبان باید به توصیف چیزهایی بپردازد که خارج از آن قرار دارند
حیطه زبان را محدود میکند. این یک جنبه محدود کننده است که متاسفم، نمیدانم چه میخواستم بگویم. اشکالی ندارد، داشتید میگفتید که یعنی اشاره کردید به نظریه تصویری زبان. گمان میکنم برای بیشتر مردم فهم این مطلب دشوار است که جمله به چه مفهومی امکان دارد تصویر فلان امر واقعی باشد و اساسا چطور ممکن است تصویر چیزی قطعی از واقعیت باشد. ممکن است در این مورد توضیح بدهید؟ به نظر من مقصود او این است که گرچه جمله های زبان عادی شکلشان شبیه تصویر یا عکس نیست، ولی اگر بنا باشد اصولا معنای داشته باشند، باید قابل تحلیل یا تجزیه به مجموعه از جمله های دایی باشند که آن جمله ها واقعا از یک سلسله تصویر تشکیل شوند، یعنی از مجموعه ای از اسامی که با چیزهایی که دربارهشان سخن میگوییم همبستگی مستقیم داشته باشد و ترتیب اسامی در آنها مثل آینه ترتیب اشیا را نشان بدهد. اجازه بدهید مطمئن شویم که مطلب 100% روشن شده است. ویتگنشتاین معتقد بود که اگر شما هر اظهاری را درباره جهان به الفاظ تحلیل کنید، می توانید آن را به کلماتی برگردانید که نام چیزها محسوب می شود و ارتباط بین الفاظ در جمله با رابطه بین چیزها در جهان مطابقت خواهد داشت و به این ترتیب جمله می تواند دنیا را تصویر بکند. درست است. ویتگنشتاین مقدمه این استدلال را اولیات یا مبادی نخستین قرار داده بود و می گفت این نتیجه از شرطی که کرده است لازم می آید، به این معنا که هر گزاره یا قضیه ای باید مفهوم معینی داشته باشد و هیچ قضیه ای نمی تواند مفهوم معینی داشته باشد مگر اینکه نهایتا از این قضایای تصویری بنیادی تشکیل شود. معذرت می‌خواهم، ولی هیچ مثالی در این زمینه نمی‌زند. ولی فیلسوفان دیگری که از او متاثر بودند، مثال‌هایی از این گونه گزارها آوردند. او خودش اکثر از مثال زدن خودداری می‌کند و فقط می‌گوید می‌شود ثابت کرد که باید گزاره‌هایی از این نوع نهایی تصویری وجود داشته باشد. ولی اولین سوالی که به ذهن انسان خطور می‌کند این است که خیلی از چیزهایی که ما می‌گوییم غیر دقیق است یا صادق نیست. در چنین مواردی اظهار میکنیم که چیزها در دنیا با آن مطابقت ندارند. نظریه تصویری معنا چه توضیحی در این باره میدهد؟ از آن چه تا کنون روشن شده توضیح نسبتاً ساده‌ای به دست می آید. اشیا را می شود به انهای مختلف مرتب کرد. نام‌هایی را هم که برای اشیا داریم می شود به شیوه‌های مختلف ترتیب داد. هر قضیه مفید معنا دسته‌ای از نام‌ها را به یکی از شکل‌های کلی ممکن که در مورد آن اسامی امکان پذیر باشد با هم جمع می‌کند. راه‌های ممکن جمع کردن یا تلفیق آن نام‌ها مستقیماً شبیه راه‌های ممکن جمع کردن اشیا است. بنابر این هر قضیه مفید معنا یکی از اوضاع واقعی را تصویر می کند. اگر ترتیب اشیایی که قضیه بر آنها دلالت می کند عیناً با ترتیب نامها در قضیه یکی باشد، آن قضیه صادق است. اگر آن دو ترتیب با هم تفاوت داشته باشند، قضیه کاذب است. به اصطلاح مهره ها را می شود این طرف و آن طرف برد و شکل های مختلفی به وجود آورد. بیشتر این شکل های کلی صرفاً نماینده یا بازنمود اوضاع واقعی است. وقتی مهره ها شکل کلی یا ترتیبی بگیرند که اشیاء مدلول آنها به همان نحو مرتب شدند، قضیه صادق است. بسیاری از گفته های ما در زندگی عادی یا در فلسفه ابدا درباره امور واقع نیست. ما داوری های اخلاقی می کنیم، راجع به زیبایی اظهار نظر می کنیم، مانند اینها. این گونه امور را چطور می شود با نظریه تصویری معنا تبیین کرد؟ عرض کنم داوری های اخلاقی و زیبایی شناسی در واقع تبیین نمی شوند، بلکه گفته می شود که جزء زبان به معنای اخصان نیستند. چون این چیزی حرف عجیب غریبی به نظر میرسد. عقیده ویتگنشتاین اخلاق امری استعلایی است و با امور واقع سر و کار ندارد. او تاکید میکند که وظیفه واقعی زبان توصیف امور واقع است، به نحو صادق در صورت امکان و به نحو کاذب در غیر این صورت. اما به هر حال به نحوی که مفید معنا باشد. زبان از نظر بنیادی یعنی همین. به عبارت دیگر وقتی من جمله ای راجع به جهان میگویم، کاری که در واقع انجام میدهم این است که نام ها را با هم به نحوی ترتیب میدهم که مطابق با یکی از ترتیب‌های ممکن چیزها در جهان باشد. اگر این ترتیب به واقع در جهان فعلیت پیدا کند، گفته من صادق است و اگر فعلیت پیدا نکند، کاذب است. اگر نام‌ها در جمله من به نحوی ترتیب یافته باشند که ممکن نباشد چیزها در جهان با آن نحو ترتیب پیدا کنند، گفته من درست است. بنابراین ما در اینجا یک تحلیل سه‌بچه‌ای داریم: صادق، کاذب و بی‌معنا. کل این نظریه معنا که نظریه‌ای درباره هستی است، مستلزم این است که آنچه وجود دارد باید دارای
دارای خصلت معینی باشد. جهان باید مستقل از ما و مستقل از زبان، نهایتاً از اشیای بسیطی تشکیل شود که بتوانند به نفع خاصی با هم مرتبط شود. اینطور نیست؟ این درستاً چیزی است که او در همان اول کتاب میگوید، ولی بدون اینکه استدلال کند میگوید که دنیا از امور واقع تشکیل میشود. امور واقع عبارت از ترتیب‌های مختلف اشیاء و اشیاء به قول شما باید بسیط باشد. اینها همه اظهاراتی جزمی است که موقع خواندن کتاب به آن برمی‌خورید، ولی بعد به تایید این نظریه میرسد که زبان باید مفهوم معینی داشته باشد و فقط به شرطی میتواند مفهوم معینی داشته باشد که دارای ساختار معینی باشد، و بنابر این جهان برای اینکه قابل نمایاندن به وسیله زبان باشد باید دارای همان ساختار باشد. تکلیف ناگفتنی ها چیست؟ ما قبلا در مورد نظریه ویتگنشتاین، در مورد چیزهایی که نمیشود گفت صحبت کردیم، یعنی در واقع آن روی سکه چیزهایی که میشود آنها را بیان کرد. این نظریه زبان تصویری در مورد چیزهایی که نمیتوان بیانشان کرد چه میگوید؟ تصور میکنم ویژگی اساسی نظریه مربوط به آنچه ممکن نیست گفته شود، یعنی مهمترین ویژگی آن از لحاظ فلسفی، این است که درباره رابطه زبان با دنیا هیچ چیز نمیتوان گفت. پارادوکس اساسی رساله همین است. در اواخر کتاب ویتگنشتاین میگوید هر کسی که گزاره‌های مرا بفهمد سرانجام تشخیص خواهد داد که آنها بی‌معنا هستند. بعد برای اینکه تخفیفی در این پارادوکس بدهد میگوید که سخنان او را باید مانند نردبانی تصور کنیم که از آن تا حد معینی از فهم و درک بالا می‌رویم و بعد بالایگدان را دور می‌اندازیم. نظر او این است که زبان و جهان باید در ساختار معینی شریک باشند تا زبان بتواند جهان را نمایش بدهد، و بعد میگوید که این واقعیتی نیست که با گفتار بشود به نحو معنی‌داری درباره آن بحث کرد. چیزی است که خودش را در زبان نشان می‌دهد، ولی از زبان نمی‌شود برای گزارش کردن آن استفاده کرد. بنابراین با این شیوه استدلال فلسفه پایه خودش را سست می‌کند. پس حرف ویتگنشتاین این است که برای اینکه جمله بتواند مثل آینه جهان را نشان بدهد، باید از یک سو نوعی همبستگی جز به جز بین نامها در جمله و اشیاء جهان وجود داشته باشد، و از طرف دیگر جمله باید دارای ساختاری درونی باشد و نامهایی را که در جمله هست به نحوی با هم مرتبط کند که با نحوی ارتباط اشیاء دنیا به یکدیگر از طریق ساختار درونی وضع واقعی و موجود در دنیا مطابقت داشته باشد. آنچه افاده معنا را ممکن می کند وحدت این دو ساختار است. در حقیقت معنا چیزی جز همین وحدت ساختار نیست، چون زمان از همین نقطه وحدت به جهان متصل می شود. بله، و در پرتو آن او باید نظراتش را در رساله بیان کند، یعنی توجه ما را به چیزهایی جلب کند که در معرض دید قرار دارند، چیزهایی که اگر درست نگاه کنیم می توانیم آنها را ببینیم، ولی قضایای خودشان مشخصا بی معنا هستند. البته چیزهای زیاد دیگری هم وجود دارند که بی معنا هستند، مثل مطالبی که به آنها اشاره کردید، از جمله قضاوت در مورد ارزش ها یا چیزهای استعلایی که آنها را نمی توان واقعیت های قابل توصیف شمرد. در کتابش در این زمینه ها هیچ نقطه نظری ارائه نمی کند، یعنی در مورد ماهیت آنها صحبتی نمی کند، و البته او نسبت به فلسفه گذشته که در مورد این قبیل مسائل به بحث پرداخته برخوردی بسیار خصمانه دارد، چون معتقد است که این فلسفه کاری که در واقع انجام می دهد این است که به شیوه ای مبهم و در قالب استعاره از رابطه زبان و دنیا صحبت می کند، در حالی که این مسئله باید به روشنی توضیح داده بشود. چرا مردم فکر میکردن این نظریه آنقدر شگفت انگیز عالی است؟ چرا این نظریه آنچنان تأثیر عظیمی پیدا کرد؟ در حالی که واقعا نظریه غریبی است و به عبارت بهتر به نظر من آشکارا ناقص است. کمترین دلیلش هم این است که خیلی از چیزها را به حساب نمی آورد. مثلا گویاترین و پرمعناترین استفاده‌ای که از زبان میشود بدون شک در هنرهایی مثل شعر، نمایشنامه، رمان و امثال آنهاست، در صورتی که نظریه ویتگنشتاین به هیچ وجه جایی برای توضیح این گونه کاربردهای زبان باقی نمیگذارد، یعنی خیلی محدود و ناقص است. به نظر شما آیا این انتقاد وارد نیست؟ چرا هست؟ نظریه مسلماً نظریه محدود است، ولی تصور میکنم اگر از او میخواستن در مقام دفاع برایت میگفت که تمام کاربردهای دیگر زبان، البته تا جایی که در خور تلقی جدی باشن، نه نوعی بازی با الفاظ، قبل از هر چیز به این استفاده بنیادی از زبان برای توصیف امور واقع یا توصیف دنیا احتیاج دارند. اما اینکه چرا مردم آن را مهم میدانستند؟ شما به عنوان دلیلی بر رد اهمیت آن متذکر شدید که نظریه غریبی است، در صورتی که به نظر من یکی از
نقاط جذابیت و مسحور کنندگیش همین است که اینقدر غریب است. کتابی نیست که مطالب در آن با فروتنی و شکست نفسی بیان شده باشد. در مقدمه آن ویتگنشتاین میگوید من اعتقاد راسخ دارم که راه حل نهایی همه مشکلات فلسفی در اینجا مندرج است. و البته او به محض اینکه رساله را به پایان رساند فلسفه را مدت درازی یعنی حدود 10 سال ترک کرد. پس قرابت کتاب جزی از جذابیت آن است. مضافاً بر اینکه کیفیت ادبی آن هم چشمگیر است. کتاب با آن همه جمله‌های کوتاه و موجز و پرمغز مثل صدایی است که از دل گردباد با ما حرف می‌زند. همان نخستین جمله که می‌گوید جهان هر چیزی است که هست یکی از اظهارات سرگیجه‌آوری است که شخص نمی‌داند از آن چه برداشتی کند. و آن جمله آخر که می‌گوید از آن چه نمی‌توانیم درباره آن سخن بگوییم باید به سکوت بگذاریم که در نظر اول توضیح واضحات است ولی بعد پی میبریم که کاملا هم توضیح واضحات نیست. ویتگنشتاین میگوید پیام اصلی تمام کتاب تعیین حدود آن چیزی است که میشود به طور قابل فهم گفت. یکی از جالبترین چیزها برای هر کسی که رساله را برای بار اول میبیند شیوه نگارش آن است. کتاب یک سره و پیوسته نوشته نشده، به بندهای بسیار کوتاه تقسیم شده که با نظام ماهرانهی به تقسیمات فرعی و زیر فرعی و حتی زیر زیر فرعی تقسیم بندی و شماره گذاری شدند. تعداد زیادی از بندها فقط یک جمله اند و همانطور که خودتان هم متذکر شدید ربط بین آنها و حتی معنایشان همیشه واضح نیست. چرا ویتگنشتاین این کتاب را به شیوه معمایی و مرموز نوشته است؟ ویتگنشتاین به گمان من به طور عجیبی از همه جهات وسواسی و مشکل پسند بود و یقینا شواهد و وسواس و مشکل پسندی او از جهت فکری برای خوانندگان مشهود است. او از آنچه تصور میکنم بهتر است اسمش را فلسفه دانشگاهی بورژوایی بگذاریم سخت متنفر بود، یعنی فلسفه به عنوان شغل، شغلی که از 8 صبح تا 4 بعد از ظهر آن را به قسمتی از وجودتان انجام بدهید و بعد بدون اینکه دیگر فکرتان با آن مشغول باشد بروید دنبال بقیه زندگیتان. از لحاظ اخلاقی ویتگنشتاین مردی به نهایت درجه عمیق بود. خودش و کارش را خیلی خیلی جدی می گرفت. هر وقت کارش درست پیش نمی رفت زجر می کشید و افسرده می شد. حاصل همه اینها در شیوه نوشتنش پیداست. احساس می کنید که هر چه می گوید متکی به تصوری است که از خودش دارد. نتیجه یه دیگر این که هر فلسفه را که راحت و آسوده و به طرز حرفه‌ای به وجود آمده بود تحقیر میکرد و نادیده میگرفت و از آن دوری میکرد. نمیخواست مطلب را بیش از حد آسان کند. نمیخواست نوشتهش طوری باشد که خواننده به سرعت نگاهی به آن بیاندازد و همه چیز دستگیرش بشود. فلسفه ویتگنشتاین وسیله‌ای برای زیر و زبر کردن سراسر جنبه فکری زندگی خوانندگانش است و به این دلیل در راه رسیدن به آن دشواری‌های تعبیه شده است. به نظر من با توجه به اهداف و مقاصد او این شاید توجیهی برای شیوه کارش باشد. باید تصدیق کرد که نثر ویتگنشتاین فوق‌العاده است. جمله‌ها سرشار از نیروست و خاصیتی دارد که دست از شما بر نمی‌دارد و در ذهنتان لانه می‌کند و سال‌ها پس از خواندن کتاب باز می‌بینید که عبارت‌های او را نقل می‌کنید. من ویتگنشتاین را یکی از فلاسفه‌های انگشت‌شماری مثل افلاطون و شوپنهاور و نیچه می‌دانم که علاوه بر فیلسوف بودن باید نویسندگان بزرگ و هنرمندان ادبی گرانمایه‌ای هم محسوب شوند. این توصیف در مورد او صادق است. ویتگنشتاین هنرمندی آگاه است. او ذهن ممتاز و برجسته‌ای داشت. مرد با فرهنگی بود و از نثار کردن بالاترین سرمایه خودش در رساله دریغ نکرد. به هیچ وجه نمی‌شود گفت که رساله با پرمدعایی نوشته شده. درست است دعایی‌های بزرگی در آن وجود دارد ولی به نظر من جامعه ادبی اندیشه‌های ویتگنشتاین در آن کتاب کاملاً برازنده فکریست که بیان می شود. تصور میکنم ما باید در مورد بعضی از عقاید او کمی به عقب برگردیم. در مورد این نظریه اساسی او که زبان دنیا را به تصویر میکشد صحبت کردیم و شما درباره تمایزی که او بین اظهارات صادق و اظهارات کاذب قائل است توضیح دادید. آیا او شیوهی به ما ارائه میکند که ببینیم آیا جمله‌ای که بیان میکنیم میتواند به درستی دنیا را به تصویر بکشد یا نه؟ این که ببینیم کدام یک از بیانات ما درست است و کدام یک غلط. چه نوع تجزیه و تحلیل جملات و عبارات به ما نشان میدهد که آنها درستند یا غلط؟ او حرفی درباره این که گزاره‌های اصلی و اولیه کدامن نمی‌زند. علاوه بر این هیچ توضیحی درباره ارتباط بین قضیه‌های اصلی و چیزهای عینی نمی‌دهد. کاری که او می‌کند این است که به شیوه‌های مختلف نشان می‌دهد که چطور جمله‌های یک صحبت معمولی را می‌توان در قالب این مبادی نخستین یا قضیه‌های تصویری بنیادی تجزیه و تحلیل کرد. نظریه او این است که هر گزاره صحیح و معتبری که
نفس جزء مبادی نخستین یا قضیه‌های تصویری بنیادی نباشد، حتما لازم نیست نمونه‌ای از گزاره‌های مربوط به زندگی واقعی روزمره باشد. گزاره‌هایی از این نوع باید قابلیت تجزیه و تحلیل در قضیه‌های تصویری بنیادی را داشته باشند و باید بگویم که گزاره‌های صحیح هرچه که باشند، عملکرد صحیحی از گزاره‌ها یا مبادی نخستین هستند. این سخن به این معناست که قضیه‌های تصویری بنیادی در واقع برای بخش وسیعی از گزاره‌های مشابه به صورت فرمول‌های اختصاصی کنند که میتوان آنها را در قالب آن فرمول‌ها قرار داد و صحت و سقم آنها را سنجید. قبل از اینکه رساله را پشت سر بگذاریم، یعنی همان کاری که خود ویتگنشتاین به علت نارضایتی از آن انجام داد، میخواستم خواهش کنم به رؤوس مطالب آن به عنوان کل یک مجموعه نظری بیندازید. یکی از مطالب اصلی کتاب این است که کاربرد مشخص و اصلی زبان به عنوان عاملی که دنیا را توصیف می کند به تصویر کشیدن جهان است. چطور جهان را به تصویر می کشد؟ از طریق ترکیب نام ها و تطابق آنها با اشیایی که در عالم خارج وجود دارد. اگر استدلال ما درست باشد، این تطابق و ترتیب آن واقعی است و اگر غلط باشد، تطابق مذکور و ترتیب آن محتمل است. یکی از پیامدهای نظریه مذکور این است که اگر قرار است دنیا از طریق زبان به نمایش درآید، این نمایش باید شامل نظم و آرایش اشیایی باشد که بتوانند به اشکال مختلف با هم تلفیق بشوند. آنچه واقعا حائز اهمیت است نحوه نظم و آرایش آن اشیا است. نکته دیگری که درباره‌اش صحبت نکردیم و نظریه بسیار پرنفوذ و تاثیرگذاری است، نظریه او درباره ماهیت منطق و ریاضی است. او تاکید می‌کند که گزاره‌های منطق وضعشان با گزاره‌های توصیف کننده واقعیت‌هایی که دنیا را تشکیل می‌دهند به کلی متفاوت است. ماهیت گزاره‌های منطقی این است که فی نفس بدیهی است یا باید بدیهی باشد، یعنی هر گزاره در درون خود شامل گزاره دیگر است. به عبارت دیگر، گزاره ها آنچنان نسبتی با یکدیگر دارند که عناصر یکی محتوی عناصر دیگری است. یعنی بر اساس این نظریه کلیه واقعیت های منطقی و همینطور واقعیت های ریاضی تکرار معلوم هست. تکرار معلوم، یعنی آنچه در گزاره هست کاملا بدیهی و روشن است. یعنی آنها هیچ اطلاع ماهوی در مورد دنیا به ما نمیدهند، بلکه در واقع دارای نوعی خاصیت نمادین هستند و در مورد روابط نمادین حرف میزنند. او در اینجا اضافه میکند که این نوع استدلال ها بی‌معناست، چون فاقد هر گونه محتوای واقعی هستند و در مورد اینکه پدیده ها چه تفاوت هایی با هم دارند چیزی به ما نمیگوید و صرفا خصلت زبان مورد استفاده ما را نشان میدهد. به نظر شما تأثیر این فلسفه اولیه ویتگنشتاین چه بود؟ من فکر میکنم تأثیرش خیلی زیاد بوده، اینطور نیست؟ بسیار قابل ملاحظه بوده، ولی فقط در همان بخش کوچکی از دنیا که این فلسفه به وجود آمد. قسمت عمده مطالب رساله که حدود 3/4 کتاب را شامل می‌شود، به مسائلی مانند نظریه تصویری زبان، نامگذاری برای اشیاء بسیط و نظم و ترتیب قرار گرفتن چیزها و از این قبیل امور اختصاص دارد. و تصور میکنم هیچ کسی مسائل را به شکلی که ویتگنشتاین بررسی کرده چندان جدی نگرفت. مردم واقعا این حرفا را نمیفهمیدند و سردرگم میشدند، ولی حتی فلاسفه‌ای که ادعا میکردند در تبیین فلسفه خود از نظریات او الهام گرفتند، منظورم عمدتا فلاسفه حلقه وین هستند، گرچه میپذیرفتند که لازم است گزاره های بنیادی وجود داشته باشند که با دنیای خارج در ارتباط مستقیم باشند و باید زبان گویایی باشد که رابطه مستقیم با جهان خارج برقرار کند و آن را به وصف در بیاورد، حتی آنها هم به آسانی و بی‌مقدمه این رابطه را نپذیرفتند و اعتباری برایش قائل نشدند، چون معتقد بودند که گزاره‌های اساسی او بر تجارب حسی افراد ناظر مبتنی است و ناشی از دریافت مستقیم و تجارب حاصل افراد از طریق حواس ظاهر است و لذا سایر چیزها از جمله باورهای موجود طبعا مورد تردید قرار می‌گیرد. به عنوان مثال، باورها و معتقداتی که ناشی از تجزیه و تحلیل‌های ذهنی و عقلی است و یا باورهایی که نهادهای اجتماعی القا می‌کنند، همه فرع بر آن دریافت‌های حسی قرار می‌گیرند. وقتی ویتگنشتاین رفته رفته از کل فلسفه‌ای که در رساله آمده بود ناخرسند شد، ناخرسندیش در چه مسیری افتاد؟ تصور می‌کنم اول باید کمی در این باره سخن بگوییم که ویتگنشتاین در این ایام چه می‌کرد.
خود شما قبلا راجع به زندگی و کارهای او اجمالا صحبت کردید، یعنی مهندسی که به منچستر سفر کرد و به ماهیت ریاضیات علاقه مند شد و نوشته های راسل را خواند و به کمبریج رفت که با راسل کار کند. او در این دوره فوق العاده منزوی بود و در محدوده افکار خودش زندگی می کرد و فقط با یکی دو نفر به خصوص با راسل حرف می زد. فلسفه‌ای که در رساله می‌بینید فلسفه‌ای فوق‌العاده فردی است. هیچ نشانه‌ای در آن نیست که زبان ابزاری برای ارتباط و مفاهمه با دیگران است، بلکه وسیله است برای گزارش دادن به خود و برای توصیف. به هیچ وجه بر این موضوع تاکید نمی‌شود که زبان وسیله مبادله است. یکی از نهادهای اجتماعی نیست. بله. همانطور که گفتم ویتگنشتاین همراه با نظریه های بیان شده در رساله تصور میکرد که همه جواب های صحیح را به دست آورده است و به همین دلیل موضوع را رها کرد. در دهه 1920 چند سالی معلم دبستان شد، بعد در سومیه به باغبانی پرداخت، بعد مشغول طراحی خانه برای خواهرش شد و تا اواخر دهه 1920 به فلسفه برنگشت. گاهی با شخصیت های اصلی جریانی که بعدها به حلقه وین معروف شد گفتگو میکرد و از این طریق دوباره به فلسفه علاقمند شد. دومین فلسفه ویتگنشتاین که با اولی به کلی متفاوت بود از آن دوره شروع به شکل گیری کرد. اول اینطور به نظر می رسید که او نسبت به تعبیر خاص حلقه وین از تفسیر او درباره عناصر بنیادی زبان نظر مساعد دارد. تعبیر حلقه وین این بود که عناصر بنیادی زبان صرفاً مجموعه ای از نامهای اشیاء بسیط نیست که شکل خاصی پیدا کرده باشند بدون اینکه در مورد چگونگی رابطه آن اشیاء با آگاهی ما توضیح بدهند، بلکه یک سلسله گزارش درباره تجربه هایی است که برای شخص حاصل می شود. ولی چندان طول نکشید که ویتگنشتاین از آن موضع دور شد. فراموش نکنید که او در سال 1929 به کمبریج برگشت و تا زمانی که در جنگ جهانی دوم سرگرم کارهای مختلف مربوط به جنگ شد در همان جا ماند. در این دوره فلسفه کاملا متفاوت به وجود آورد که دیگر اصول انتزاعی و معین و روشنی که ناظر بر ماهیت زبان باشد در بر ندارد و زبان در آن پدیده انسانی و طبیعی تلقی می شود که می بینیم همه جا دوروبر ما جریان دارد و شامل مجموعه ای از کارها و روشهای پیچیده بشری است که از بعضی جهات شبیه یکدیگرند و از بعضی جهات هم با هم تفاوت دارند. یکی از جنبه های اساسی این فلسفه بعدی تلقی زبان به عنوان پدیده ای ذاتاً همگانی و اجتماعی است، یعنی پدیده ای که فقط به شرطی قادر به عمل کرده است که در آن قواعدی وجود داشته باشد که مورد قبول بیش از یک نفر باشد، به نحوی که وقتی کسی قاعده ای را برای راهنمای خودش در سخن گفتن به کار میبرد آن قاعده در معرض مشاهده شخص دیگر و تصحیح و اصلاح از طرف او باشد. من تصور میکنم آسان ترین راه ورود به فلسفه بعدی ویتگنشتاین و مشاهده تفاوت آن با فلسفه قبلی او این است که به تفاوت میان دو نظریه معنا در این دو فلسفه متفاوت او توجه کنیم. پیش از این گفتیم که نظریه محوری معنا در فلسفه اولیه ویتگنشتاین این بود که جمله تصویری از جهان است، تصویری از واقعیت. این استعاره محوری در فلسفه بعدی ویتگنشتاین تغییر پیدا کرد. در فلسفه اول معنا رابطه تصویر کننده معرفی می شد و در فلسفه بعدی نحوه استفاده از زبان معنا را تعیین می کرد. به عبارت دیگر او جمله را نه یک تصویر بلکه یک ابزار تلقی می کرد. مطابق نظریه دوم معنای هر گفته مجموع کاربردهای ممکن آن است و همین چنان که اشاره کردید آن را با فعالیت‌های بشری و معالن با شیوه های مختلف زندگی مرتبط می کند. این تغییر از استعاره تصویر به استعاره ابزار دارای کیفیت مطلقاً بنیادی در کل فلسفه است و انبوهی از سایر تغییرات به دنبال آن می آید. ممکن است خواهش کنم داستان را از همین جا ادامه بدهید؟ بله، تصور می کنم بهترین راه بیان آنچه در اینجا با آن روبرو هستیم استفاده از استعاره دیگری است که محصول مقایسه دائم کاربرد زبان با انواع بازی هاست که به صورت اصطلاح فنی بازی زبانی در می آید و وارد فلسفه بعدی او. آیا این استعاره بد انتخاب نشده است؟ ویتگنشتاین مرتب از بازی های زبانی و کاربرد زبان به عنوان نوعی بازی سخن می گوید. خیلی از مردم از این واقعیت نتیجه گرفتن که او هر گفته ای را سرسری می دانسته است و از آن در تایید این پیش داوری رایج که بر ضد فلسفه تحلیل زبان وجود دارد استفاده کردند. همان که می گوید اینها همه مشتی بازی با الفاظ است.
البته قصد او مطمئناً غیر از این بوده است. ویتگنشتاین می‌خواست توجه ما را به دو ویژگی این بازی‌ها جلب کند. اول اینکه قواعدی بر همه بازی‌ها حاکم است. از این حرف در مورد اینکه قواعد بازی چطور تغییر می‌کند و چطور ممکن است بازی‌های مختلف به یکدیگر شباهت داشته باشند، نتایج زیادی حاصل می‌شود. از اینجا به دومین ویژگی بازی‌ها می‌رسیم، یعنی اینکه هیچ خصلت مشترکی بین آنها وجود ندارد. ویتگنشتاین می‌گوید نسبت بازی‌ها با همدیگر صرفاً از طریق شباهت خانوادگی است. این حکم در مورد زبان و انواع کارهایی که با زبان می‌کنیم مصداق پیدا می‌کند، مثل پرسیدن، دشنام دادن، سلام گفتن، دعا کردن و سایر چیزهایی که او مثال می‌زند. من تصدیق می‌کنم که تشبیه زبان به بازی ممکن است حکایت از این فکر داشته باشد که این قبیل امور صرفاً تفریح و سرگرمی هستند، اما استعاره دیگری که شما ذکر کردید مبتنی بر تشبیه زبان به یک رشته ابزار بوده که با هدف معینی مورد استفاده قرار می‌گیرد. پس دو چیز درباره زبان وجود دارد: یکی اینکه استفاده از زبان کاری هدفمند است، و دیگر اینکه در این حال به کمک وسایلی صورت می‌گیرد که قواعدی تغییرپذیر و قراردادی بر آنها حاکم است. این تصویر جدیدی که در مورد معنا مطرح می شود تأثیر زیادی در خارج از حیطه فلسفه به خصوص در مردم شناسی و جامعه شناسی گذاشت. ممکن است چند کلمه‌ای هم در این باره صحبت بفرمایید؟ پاسخ به این سوال نیازمند مقدمه‌ای راجع به نظریه بعدی ویتگنشتاین درباره ماهیت فلسفه است. بین نظریه قبلی و بعدی و درباره فلسفه نوعی تداوم وجود دارد، به این معنا که فلسفه نوعی فعالیت است نه نظریه. این قاعده اصلی در رساله است. فلسفه کاری است که شما انجام می‌دهید. فلسفه مجموعه ای از نظریه‌های قابل بیان نیست. این قضیه در رساله صریحاً گفته شده و در تحقیقات فلسفی هنوز هم یکی از فرض‌های اصلی است، و ویتگنشتاین میگوید باید از طرح نظریه‌های فلسفی خودداری کرد، چون این کار فقط باعث افزایش اشتباه و سرگردانی می‌شود. کار شما در مقام فیلسوف گردآوری تذکرات درباره چگونگی استفاده واقعی از زبان به شمار گوناگون است، یعنی بازی‌های زبانی متمایزی که در عین حال به هم دیگر بی ارتباط نیستند و در زبان از آنها استفاده می‌شود. این تذکرات را جمع‌آوری کنید تا مردم گرفتار تشبیهات گمراه کننده نشوند. شاید مهمترین تشبیه گمراه کننده‌ای که ویتگنشتاین در نظر داشت تمایل دی به این فکر بود که چون میگویم احساس درد کردم یا درد دارم، پس درد لاجرم چیز درونی معین و مشخصی است که برای ما جنبه خصوصی دارد و در درون خودمان متوجه آن می‌شویم و درباره‌اش به دیگران گزارش می‌دهیم. هدف بخش عمده‌ای از کتاب تحقیقات فلسفی خلاص کردن ما از گیر همین تصویری است که از چگونگی حرف زدنمان درباره حیات نفسانی خودمان داریم و اینکه فکر می‌کنیم راجع به تجربیات شخصمان گزارش می‌دهیم. او آن را مردود می‌داند دقیقاً همان تصویری است که خواننده بر اساس نظریه قبلی او درباره زبان می‌باید آن را بپذیرد. با در نظر گرفتن این نکته، آیا در صورت بندی قضیه به شکل زیر حقیقتی وجود دارد یا نه؟ وقتی رساله منتشر شد، ویتگنشتاین هنوز مسئول نظریه خاصی درباره زبان، یعنی نظریه تصویری بود. بعدها متوجه شد که آن نظریه کاذب است و به فلسفه کاذبی انجامیده است. نتیجه‌ای که او از این تجربه گرفت این بود که پیش از آن که کسی وارد کار فلسفه یا فلسفه ورزی شود، بهتر است در خصوص راه‌های مختلفی که زبان ممکن است ما را سرگردان کند و می‌کند دست به تحقیق بزند. بعد همین کار به شیوه فلسفی ورزی او مبدل شد، یعنی پژوهش‌های چند جانبه درباره راه‌های گوناگونی که فرض‌های کاذب راجع به زبان ما را در تفکر ما درباره جهان گمراه می‌کند. به نظر شما این استنباط حقیقت دارد؟ بدون شک حقیقت دارد که بخش بزرگی از کتاب تحقیقات فلسفی به صورت انتقاد از نظریه‌های پیشین ویتگنشتاین در می‌آید. ربع اول آن عمدتاً وقف حمله به این تصور می‌شود که واژه‌ها در اصل باید نام محسوب بشوند. به نظر ویتگنشتاین استفاده از نام‌ها فقط یکی از بسیاری بازی‌های زبانی و صرفاً یکی از عناصر زبان است، و برای اینکه بفهمیم کسی که می‌خواهد نام چیزی را به ما بگوید وارد چه فعالیت‌هایی می‌شود، باید اول مقدار زیادی از زبان را بفهمیم. بنابراین بحث ویتگنشتاین این است که نامیدن هیچ گونه تقدم مطلقی ندارد و فقط یکی از کارهای زبان است. او در ادامه بحث به این تصور قبلی خودش حمله میکند که در نهایت اشیاء بسیط و گزاره‌های بسیطی وجود دارند، و به تاکید میگوید که بسیط بودن همیشه و به اعتبار هر پژوهش خاص امری نسبی است. در نتیجه به این فکر میرسد که زبان واقعیت اجتماعی و در دسترس همگان است، نه جوهری که بتوانید ماهیت
آن را با استدلال ذهنی محض به دست بیاورید. این روش ویتگنشتاین را غالباً به روانکاوی تشبیه کردن. حرف او این است که دید ما نسبت به فلان جنبه خاص واقعیت در نتیجه فرضهای نادرست دچار اعوجاج می شود. کار فلسفه باید این باشد که در اینجا گره ها را شناسایی و از هم باز کند. این نظر شبه درمانی در مورد فعالیت فلسفی را خیلی از افراد به نظر فروید درباره وظیفه روانکاو در قبال گرفتاری های دیگر تشبیه کردند. آیا تصور می کنید در این مورد واقعاً شباهتی وجود دارد؟ بله، تصور میکنم که حتما شباهتی هست. خودداری ویتگنشتاین از نظریه پردازی در فلسفه بعدیش مثل خودداری روانکاو پیرو به مکتب فروید است که به بیمار نمیگوید گرفتاری تو عشق جنون‌آمیزت است به مادر، چون گفتن این حرف کاملا بی نتیجه است. علاج کار بسیار پیچیده تر از این است. باید اول انبوهی از تجربه های گذشته را از دوش بیمار برداشت و انواع و اقسام افکار و احساساتی را که داشته به یادش آورد تا بعد کم کم به نقطه ای برسد که سرانجام چیزی از اعماق ضمیر ناآگاهش به سطح بیاید. در مورد ویتگنشتاین آنچه پنهان است با آن شکلی که گفتیم پنهان نشده. افرادی هستند که از لحاظ فلسفی گیج و سرگردانند و آنچه باید برای این قبیل افراد روشن شود قواعد مورد استفاده مردم در بازی‌های زبانی است. درد این افراد این است که از دیدن شباهت نحوه عمل کلمات در دو بازی مختلف به اشتباه افتادند و قواعد بازی اول را در بازی دوم به کار می‌برند و گرفتار می‌شوند. گمان می‌کنند چون وقتی کسی به مغازه می‌رود و می‌گوید این دو شرخ است، آن تلویزیون است، آن یکی یخچال است، وقتی هم به درون خودش نگاه می کند و می گوید زانوی چپم درد شدیدی دارد، دلم یک فنجان چای می خواهد یا کاش امروز جمعه بود، باز کاری شبیه همان کار را انجام می دهد. شاید بشود گفت که این دو کار دو عمل کاملا مختلفند. وقتی کسی که به وصف حال خودش می پردازد صرفا از آنچه در درونش می گذرد صورت برداری نمی کند. به عقیده ویتگنشتاین کسی که بخواهد در این زمینه روشن بشود باید زبان را در صحنه طبیعیش بسنجد و در نظر بگیرد که مردم در چه شرایطی بعضی حرفا را می زنند و گفتارشان با چه رفتاری همراه است. حالا ممکن است به این مسئله برگردیم که فلسفه ویتگنشتاین چه تأثیری در خارج از حیطه فلسفه داشته است. من از پرداختن به این مسئله کوتاهی کردم. به نظر من بهتر است این مسئله را از سه جنبه بررسی کنیم. اول سرپیچی از این رأی اوست که فلسفه نباید نظریه مطرح کند، بلکه باید به جای ایجاد اصول کلی برای استفاده عام اشتباه ها و سرگردانی ها را جز به جز از میان بردارد. و نکته دوم وجود تأثیر گسترده تری است که در نوعی پشتیبانی از نسبی گرایی فرهنگی خلاصه می شود. ویتگنشتاین بعدی مصرانه تاکید داشت که وظیفه فلسفه دخل و تصرف در زبان نیست و نباید در صدد تصحیح زبانی باشد که عملا به کار می رود. این حرف به خصوص در مردم شناسی مفهوم پیدا می کند. به نظر او همه شیوه های زندگی یکسان است و کسی نمی تواند درباره فلان جامعه یا یکی از جنبه ها یا بخش های آن جامعه یا فلان گروه که بر اساس پاره قواعد حاکم بر رفتار اجتماعی منسجم شده مدعی شناخت کامل بشود، مگر اینکه واقعا به درون آن نظام برود و فهم درونی از آن حاصل کند. سومین و آخرین حوزه تأثیر و نفوذ ویتگنشتاین که احتمالاً از همه مهمتر است، از شرحی که درباره جنبه اجتماعی وجود بشر می‌دهد نشأت می‌گیرد. یکی از مراحل آن تلقی او از این عقیده آشنا و قدیمی است که انسان جانوری اجتماعی است. و عقیده ویتگنشتاین وجه تمایز انسان از سایر جانوران زبان است. منتها زبان پدیده‌ای کاملاً اجتماعی است. قواعد حاکم بر عمل گفتار وجود دارد که رعایت و اجرای آنها جز در گروه های اجتماعی دیده نمی شود. این در واقع همان نظریه مشهور او دایر بر امکان ناپذیر بودن زبان خصوصی است که بر سر آن مناقشات زیادی وجود داشته است. به نظر شما نقاط قوت و ضعف فلسفه بعدی ویتگنشتاین چیز؟ البته اگر نخواهید از گفتن آن خودداری کنید. نه، البته که نمیخوام از گفتن آن خودداری کنم. مهمترین نکته‌ای که در اینجا وجود دارد فلسفه ذهن است، یعنی نظریات او درباره زندگی فکری و ذهنی. تا قبل از ویتگنشتاین در فلسفه خلأ یا فاصله عظیمی بین دنیای مادی و ذهن بشر وجود داشت. فلسفه بعدی ویتگنشتاین در واقع این خلأ را از بین برد و این نکته را روشن کرد که بخش اعظمی از مسائل مربوط به ذهن ما و نیز زندگی فکری و ذهنی ما الزاماً ارتباطی نزدیک و جدایی ناپذیر با رفتار انسانی دارد. به طور مثال سخاوت را در نظر بگیرید. نشانه سخاوتمندی انسان آن چیزی است که عملاً می‌بخشد، نه وجود گرایش‌های ذهنی سخاوت در او. کسی که ادعای
داشتن گرایش‌های سخاوت در خود می‌کند، ولی عملاً آدم خسیس یا ریاکار است و یا حداقل دارد خودش را گول می‌زند. البته از نظر ویتگنشتاین سخاوتمندی هیچ کدام از این دو حالت نیست، بلکه انجام دادن عملی خاص در زمان معین و تحت شرایط مشخص است. با وجود این، سخاوت تنها انجام دادن عمل سخاوتمندانه نیست، بلکه جنبه‌ای از ذهن انسان است. ذهن یک چیز پنهان یا شخصی نیست، بلکه دارای تجلیات عینی و بیرونی است. این یک جنبه مهم و مثبت فلسفه بعدی اوست. ولی آنچه من شخصا با آن مخالفم، امتناع او از نظریه پردازی در فلسفه است. و عقیده من، اگر نظریه وجود نداشته باشد، در فلسفه هر فیلسوف نه نقطه آغاز وجود خواهد داشت و نه نقطه پایانی، و ضمن نمی شود به تفکر فلسفی نظم و نظام خاصی بخشید. همه چیز پراکنده و در هم بر هم می شود و من از نظر ذهنی و عقلی نمی توانم چنین چیزی را بپذیرم، چون فقدان نظریه در انجام دادن تحقیقات فلسفی هم اشکال ایجاد می کند. و به جای اینکه آنچه را که باید دربارش بحث کرد دقیقاً مشخص کنیم و بعد بگوییم با این چیزها موافقیم و با آن چیزها مخالف، پژوهش محدود به پیگیری پراکنده ای می شود. البته نمی گویم از نظر ویتگنشتاین این نوع عادت به شیوه خاصی در فلسفه است، بلکه نشان دهنده نوعی تعهد و باور است و اعتقاد به اینکه چنین روشی باید حتما اعمال بشود. من معتقدم اعمال چنین روشی صحیح نیست، یا به عبارت دیگر شیوه قاطع و منتج به نتیجه برای کار نیست. فیلسوفانی که خودشان هم دارای مقام ممتازی بودند، دست کم سه نوع ارزیابی مختلف از دو فلسفه ویتگنشتاین کردند. عده‌ای، شاید هم اغلب آنها، هر دو فلسفه قبلی و بعدی او را محصول نبوغ او دانستند. دیگران از قبیل برتراند راسل فلسفه قبلی او را محصول نبوغ ارزیابی کردند، ولی فلسفه بعدی را حقیر شمردند. و باز عده دیگر مثل کارل پوپر برای هیچ کدام ارزشی قائل نبودند. اینها نظرات مختلفی است که در ارزیابی فلسفه ویتگنشتاین مطرح شده است. ارزیابی شما در این زمینه چیست؟ من احتمالاً آنقدر سربراه هستم که معتقد باشم ویتگنشتاین نابغه است و هر دو مرحله کار او محصول نبوغ است. ولی در این مورد هم مثل موارد متعدد دیگر در فلسفه، دلیل این اعتقاد من این نیست که هرچه او گفته درست بوده. مثلا هیچ کس منکر نبوغ افلاطون نیست، اما هیچ کس هم نظر او را درباره جهان باور نمی کند که میگوید فقط ذوات بیرون از ظرف زمان دارای وجود حقیقی هستند و دنیای اشیای واقعی در زمان و مکان چیزی جز نوعی نمودسخای وار نیستند. می شود بدون پذیرفتن بسیاری از گفته های یک فیلسوف به نبوغ او از آن داشت. همانطور که مثلا به وضوح در مورد کانت میبینیم، نبوغ فیلسوف ممکن است در طرح پرسش‌های اساسی‌تر و قوی‌تر از سوالات باشد که قبلا دیگران مطرح کردن یا در تردید کردن در آنچه پیشتر مسلم دانسته شده بود. و عقیده من این کار در هر دو بخش فلسفه ویتگنشتاین با موفقیت صورت گرفته است. خیلی متشکرم. باید بگویم که من هم فکر میکنم شما در انجام کار بسیار مشکلی که به عهده گرفتید، یعنی تشریح دو فلسفه در برنامه‌ای که برای توضیح یک فلسفه در نظر گرفته شده بود، کاملا موفق بودید. خیلی متشکرم آنتونی کوینتن.